تو این ویدیو بچه‌ها قراره در مورد گروپ‌های توی تب ترانسفورم صحبت بکنیم. یه زمانی هست ما نیاز داریم که یک اطلاعات رو به صورت تجمیعی ببینیم و حالا روی دیتاها کار بکنیم. چون تو تب ترانسفورم هستیم بچه‌ها، این بخشیه که گروپ‌هاییه که قرار داده که سریعا میتونی به اون نتیجه‌هایی که میخوای برسی. البته تو بخش ویژوالایزیشن خودش همه اینا رو براتون محاسبه میکنه، ولی ما فعلا تو بخش پاور کوئری هستیم و باید اینجا اون تغییرات رو روی دیتا انجام بدیم. بریم با هم دیگه زودتر این موضوع توی نرم افزار ببینیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک ویدیوها علاقه داری ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب بکنی و اون دکمه زنگوله رو بزنی که هر ویدیو جدیدی اومد سریع با خبر بشی و اون ویدیو رو ببینی. تو این بخش قرار در مورد گروپ‌های صحبت بکنیم. یکی از گزینه‌هایی که وجود داره تو بخش ترانسفورم دیتا و شما میتونید به راحتی استفاده بکنید. خب نکته‌ای که وجود داره، من روی این دیتا قرار ببینم که تو ریجن های مختلف چقدر فروش داشتم دیگه یا سود داشتم. حالا هر جفتش رو میتونیم با هم دیگه ببینیم. خب از تب ترانسفورم میام گروپ‌های رو روش کلیک میکنیم، یه چین کادری برامون باز میشه. خب بخش اولش به صورت بیسیکه، بخش دومش ادوانسه که ادوانس میتونی اطلاعات بیشتری رو قرار بدی. خب اینجا میگه که چی؟ میگه روی کدوم ستون شما سلکت کردی. من خب روی ستون اوردر آیدی، روی ستون کاستومر آیدی کلیک کردم. میگم چیکار میکنم؟ میگم نه، من ستونم رو اشتباه انتخاب کردم. من اینجا ریژن رو دارم. میگه اسم ستونت رو چی بذارم؟ میگم بذار همون کانت. میگه اپریشنت رو چی بذارم؟ میگم مجموع. میگه بر اساس چه کالمی میخوای، یعنی مجموع چه ستونی رو میخوای. من میگم اینجا مجموع سیلز رو به من بده. من اوکی میکنم و نگاه کنید، نکته مهم بچه اینه که رو دیتاتون این کارو نکنید. شما توی ویدیوهای قبلی یاد گرفتی که از دیتا چجوری میتونی کپی بگیری. درست شد؟ تو بخش کوئری کپی ازش میگیری، دابلیکیت ازش میگیری و رو اون شروع میکنی به کار کردن. خب الان دارید توی ریژن های مختلف میزان فروش من رو به صورت مجموع میبینید. میگم بچه ها تو بخش ویژوالایزیشن خود پاور بی اینا رو براتون انجام میده و نیازی نیست شما این کار رو اینجا انجام بدید. اما براتون اینجا قرار داده که بتونید سریعتر نتیجه رو ببینید برای مبحث ترانسفورم دیتاتون یا اون ETL دادهاتون، بتونید زودتر نتیجه رو بگیرید. خب برمیگردم عقب. من یک ستون دارم، هم سیلز هم پرافیت رو میخوام ببینم. خب میام اینجا از گروپ های استفاده میکنم و میام اینجا باز هم میگم به صورت ادوانس، میگم بر اساس ریژن و بر اساس سگمنت یا کاتگوری بهتره بگیم. بذارید بچه من کاتگوری رو پیدا بکنم. خب کاتگوری و ریژن، اینجا میگم مجموع. اینجا یه اگریگیشن دیگه هم من اضافه میکنم. اینجا میگم سیلز، اینجا میگم سام سیلز رو به من بده. درست شد. و اینجا میگم سام پرافیت رو به من بده. درست شد. ستون هر چند تا ستونی که میخواید میتونید استفاده کنید. پرافیت. خب اوکی. اینجا اپریشنش، اینجا سام، اینجا اوریج. من میتونم اینم بکنمش AVG مخفف اوریج هست. خب اینم V اوریج. درست شد. و ستونی که میخوام اینجا سلز، ستونی که میخوام اینجا پرافیته. اوکی، بریم ما هم دیگه نتیجه رو ببینیم. بسیار عالی. تو ریژن های مختلف روی کاتگوری های مختلف مجموع فروش و میانگین سود رو داره به من به صورت کامل نشون میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.